کل دیوان نظامی رودکی و دهلوی الوری و عنصری خاقانی و سمولوی قصه های شاهنامه رستم و اسفندیار شعرهای سعدی و چندین غزل از شهریار عاطف و عطار و صاحب حافظ و اهل شهود به فدای شاعری که این دو بیتی را سرود بر مشامم میرسد هر لحظه بوی کربلا. کل دیوان نظامی را اگر ما خوانده ایم توی هر بیتش هزاران حرف و معنا دیده ایم. رودکی آمد که شعر پارسی پیدا شود، تا عرب هم با زبان فارسی شیدا شود. عمر خود را صرف کرده تا که شاهنامه سرود، تا بماند این زبان مداح بی درک و شهود. از حسین و کربلا درکی نداری بی گمان، جز لبان تشنه‌اش که گشته ورد هر زبان. سعدی و حافظ کلام حق نگارش کرده‌اند، توی هر مصرع خدا را یاد ما آورده‌اند. تو مگر مداح غافل بی زبان و کشور